امشب در 24 برگزاری جلسه محرمانه برای رسیدگی به پرونده رابرت مالی. سخنگوی کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان به ایران اینترنشنال گفته وزارت خارجه باز هم پاسخ روشنی نداده که دسترسی امنیتی رابرت مالی چرا تعلیق شده. هشدار سازمان اطلاعات نظامی ارتش اسرائیل به نتانیاهو. مقامات ارشد امنیتی میگن بحران سیاسی به قدرت بازدارندگی اسرائیل آسیب میزنه. و پرواز پهپادهای ایرانی در آسمان بولیوی. مقامات آرژانتینی میگن نگران ناامن شدن آسمانشون هستن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ایران اینترنشنال دریافته که جمعه صبح جلسه محرمانه برای رسیدگی به پرونده رابرت مالی برگزار شده، اما نمایندگان وزارت خارجه باز هم ابهامات را روشن نکردند. دفتر مایکل مکال از نمایندگان جمهوری‌خواه آمریکا تایید کرده که روز 14 ژوئیه، یعنی درست 2 هفته پیش، سوالاتی درباره پرونده رابرت مالی به وزارت خارجه فرستاده بود، اما این وزارتخانه در مهلت مقرر پاسخ نداده و مکال تهدید کرده که احضاریه صادر میکنه. آقای مالی حدود 3 ماه پیش مجوزهای امنیتی برای دسترسی به مدارک محرمانه را از دست داد، اما وزارت خارجه آمریکا تا 1 ماه پیش هم این موضوع رو به کنگره خبر نداده بود. بریم به خود کنگره آمریکا و همراه بشیم با آرش علایی. آرش، به نظر نمیاد که هرچند این جلسه پشت درهای بسته بوده ولی نمایندگان به خصوص جمهوری‌خواه راضی باشن از پاسخ‌های وزارت خارجه. در مورد این گزارش خیلی من باید دقت بکنم در مورد اینکه کدوم یک از منابعمون رو ما میتونیم نامشون رو فاش بکنیم و برخی از منابعی که با ما صحبت کردن رو در شرایطی صحبت کردن که نامشون رو فاش نکنیم. بنابراین اون چیزی که ما مستقیما میدونیم و منابعی که میتونیم به شما بگوییم این است که سخنگوی کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا در پاسخ ایمیل ما تایید کرده است که این جلسه امروز صبح برگزار شده است با نمایندگان وزارت خارجه و گفتند که نمایندگان وزارت خارجه حاضر نشدن ابهامات رو روشن بکنن و بخشی از اون در واقع گفتن بخشی از اون بهانه‌ای هم که دارن برای اینکه ابهامات رو روشن نکنن برمیگردد به یک قانونی، به یک لایحه‌ای که به حقوق در واقع فردی ربط دارد. اون چیزی که شما به نام پرایوسی اکت میشناسید در قانون آمریکا و حریم خصوصی شما رو در واقع یه جوری قانون به شما این حق رو میدهد که نگه دارید برای خودتون. از اینجا به بعدش داستانی است که کارشناسانی که با ما صحبت کردن، کسایی که نخواستن نامشون فاش بشه، این است که الان مشخص نیست آیا این ادعایی که وزارت خارجه مطرح کرده چقدر با قانون انطباق داره، به خاطر که چیزی که وزارت خارجه حدوداً 3 ماه پیش به نمایندگان گفته بود در مورد آقای رابرت مالی این است که ایشون مریض هست و به خاطر که مریضی نتونسته بود در یک جلسه محرمانه هم شرکت بکنه. اون موقع به نمایندگان نگفته بود که دسترسی امنیتی ایشون محدود شده است. یه وقت از حالا یک مقامی ممکنه مریض باشه، اون مریضیش ممکنه خیلی حاد باشه، حتی اگه نمایندگان هم بخوام برن سراغ پیشینه پزشکی اون فرد، طبق قانون میتونه اون فرد بگه که این پیشینه پزشکی من مخفی نگه می‌دارم، نمیخوام شما بدونید. اما معلوم نیست که این چیزی که الان وزارت خارجه میگوید در مورد آقای مالی اتفاق بتونه بیفته از لحاظ قانونی، به خاطر که اون موقعی که وزارت خارجه گفته بود که ایشون از لحاظ بهداشتی و پزشکی مشکل دارد، مجوزهای امنیتی ایشون لغو شده بوده، یعنی اصلا ایشون اجازه نداشته در جلسه محرمانه شرکت بکنند. بنابراین الان این چیزی است که ما از وزارت خارجه آمریکا خواهیم پرسید احتمالاً، این است که الان کمیته مجلس نمایندگان، کمیته روابط خارجی میگوید به نظر میآید این بهانه کافی نیست، این که میگوید که حریم خصوصی رابرت مالی رو سعی میکنن که وزارت خارجه رعایت بکنن و ربطی نداره به این مسئله‌ای که دروغ گفتن در واقع یا پنهانکاری کردند در مورد اینکه چه اتفاقی افتاده است، چرا آقای رابرت مالی مجوزهای امنیتیش لغو شده. هیچ ربطی نمیتونه داشته باشه به مسئله پزشکی ایشون، به هیچ وجه ممکن نیست که مربوط باشد به مسئله پزشکی این داستانی که مجوزهای امنیتی یک فرد بخواهد لغو بشود. بنابراین این داستان هنوز به پایان نرسیده است، با اینکه به نظر میآید وزارت امور خارجه آمریکا سعی کرده مهلت رو رعایت کنه برای که احضاریه برای شخص وزیر یعنی آقای انتونی بلینکن صادر نشود، چون اگر کار به اونجا میکشید، اگر آقای انتونی بلینکن پاش رو میذاشت اینجا در کنگره آمریکا، پلیس کپیتال میتونست دستگیرش کنه.
آرش، تا تو این ارتباط هستیم و در کنگره هم هستیم، میخوام در مورد این قانون مهسا هم ازت بپرسم. میدونم که بالا پایین زیاد داشت، بالاخره تصویب شد. چه اتفاقی افتاد در کنگره؟ ببین، در سنا دارند مطرح میکنن دو سناتور از دو حزب، آقای مارکو روبیو از ایالت فلوریدا از حزب جمهوری خواه، آقای الکس پدیلا از حزب دموکرات از ایالت کالیفرنیا. کالیفرنیا خب میدونیم ایرانیان زیادی داره، حداقل نسل دومی ها و سومی های ایرانی کلی در این ایالت زندگی میکنن. منطقی است که یک دموکراتی که از اون ایالت میآید پشت این قانون، این لایحه بایستد. قانون پاسخگویی امنیتی و حقوق بشری مهسا امینی نام دارد، یا همون مهسا اک که ما میشناختیم. مدت هاست اطلاعات داشتیم در مورد این قانون. این قانونی است که میخواهد یک سری از تحریم‌های بر علیه بیت رهبری، سپاه پاسداران، ارگان‌های سرکوب در ایران رو تبدیل به قانون و نهادینه بکنه، به این معنی که دیگر رئیس جمهور آمریکا تنها نمیتواند در یک توافق احتمالی در آینده با رژیم جمهوری اسلامی این تحریم‌ها رو کنم نکن بکند و تبدیل به قانون می‌شوند. از یک طرف دیگه هم هر 90 روز از رئیس جمهوری آمریکا می‌خواهد که یک گزارش غیر محرمانه ارائه بدهد در مورد نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی ایران و ناقضان حقوق بشر رو به کنگره معرفی کنه، یا حداقل برنامه دولت آمریکا رو برای اینکه این ناقضان حقوق بشر احتمالی رو بخواهد تحریم کند رو به کنگره اطلاع بدهد. به زودی اون چیزی که ما می‌دونیم در سنای آمریکا مطرح خواهد شد. به زودی که میگویم الان تا حدود 2-3 هفته قرار است که سناتورها و کنگره برود به تعطیلات تابستانی، بنابراین انتظار می رود در این 2-3 هفته با هم صحبت کنند. دفاتر مختلف سناتورها اگر بندی تبصره‌ای میخوان بهش اضافه کنن یا کسر کنن، از همین حالا با هم سنگاشون رو وا بکنن و بعد از 2-3 هفته بازگردیم و ببینیم که احتمالاً در سطح سنا مطرح میشه، به شور گذاشته میشه و به رأی گذاشته میشه. آرش علایی در کنگره آمریکا، ممنونم. سازمان اطلاعات نظامی ارتش اسرائیل به نتانیاهو هشدار داده که تغییر نظام غذایی کشور پیامدهای امنیتی داره. مقامات ارشد اطلاعاتی اسرائیل در چند نامه به نخست وزیر کشور نوشتن شکافایی که تغییر نظام غذایی در جامعه ایجاد کرده، قدرت بازدارندگی اسرائیل رو در برابر ایران و حزب الله کم میکنه. مقامات ارشد اطلاعات نظامی اسرائیل گفتند ایران و حزب الله این نقطه ضعف بزرگ رو فرصتی تاریخی به نفع خودشون برای تغییر موازنه قوا در منطقه میدونن. دیروز مدیر کل وزارت آموزش و پرورش اسرائیل هم در اعتراض به سیاست‌های دولت استعفا کرده. مخالفان تغییرات دستگاه قضایی هم همچنان در شهرهای بزرگ اسرائیل تجمع و راهپیمایی میکنند. مناشه امیر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر امور اسرائیل از اورشلیم با ماست. آقای امیر، به نظر میاد که تقریبا تمام نهادهای اسرائیلی از نظامیان بگیرید تا اپوزیسیون در مجلس همه مخالف این طرح آقای نتانیاهو برای تغییرات در دستگاه قضایی هستند. با توجه به این تحولاتی که داریم میبینیم، چقدر فکر میکنید که در مرحله بعدی در خود دیوان عالی میتونه که این طرح دولت به نتیجه برسه؟ ببینید، اخباری که حدود 10 دقیقه پیش انتشار یافت از یک شکاف بسیار بزرگتری حکایت میکنه و اون این است که 8 تن از اعضای برجسته حزب لیکود در پارلمان در نامه مشترکی اعتراض کردند به آقای نتانیاهو و حتی یکی از اونها گفته است که آقای نخست وزیر شما به ما دروغ گفتید، وعده دروغین دادید، نمیشه این جریان رو ادامه داد. همونطور که شما در خبر گفتید، نه فقط رکن اطلاعات ستاد ارتش اسرائیل نامه نوشته به نخست وزیر و گفته است که وضع امنیتی بسیار ناراحت کننده و نگران کننده است، بلکه تمیر پردو رئیس پیشین موساد، رئیس پیش از اون یاسی کوهن رئیس موساد که به حدود 1 سال پیش دوره خدمتش تمام شد، فرماندهان پیشین ارتش و امیران پیشین ارتش، علاوه بر 500-600 هزار نفر افرادی که الان 39 هفته است که 31 هفته است که مرتباً اعتراض میکنن، اینها میگویند که این راهی که شما میرید خطرناکه
به امنیت کشور اسرائیل لطمه میزنه. و حتی نکته دیگر، ببینید روز چهارشنبه این هفته روز تیشا بآب بود، روز یادبود ویران شدن بیت المقدس یهود. یک بار در 2500 سال پیش در دوران امپراتوری بابل و بار دوم 1950 سال پیش در دوران امپراتوری روم. چرا ویران شد؟ یکی از عللش اختلافات شدیدی بود که از نظر سیاسی و اجتماعی بین دو گروه از یهودیان در آن دوران در سرزمین اسرائیل ایجاد شده بود و امروز میگویند که نگذارید که ما به اون دوران بازگردیم. الان افراد بازنشسته ارتش اسرائیل مرتب افرادی هستن که اعلام میکنن ما دیگه داوطلب وظیفه نخواهیم شد. پزشکان اسرائیل میگویند که ما ممکنه مملکت رو ترک بکنیم. افراد دیگری میگویند، رئیس کل بانک مرکزی اسرائیل میگوید که این وضع خطرناک، به اقتصاد کشور لطمه میزنه. 2 شرکت بزرگ اعتبارسنج اقتصادی هشدار دادن به اسرائیل که این راهی که شما میرید اشتباهه. رئیس جمهوری ایالات متحده به اسرائیل گفته که نگذارید این قوانین تصویب بشه. آقای نتانیاهو در وقتی که با رسانه‌های بین المللی به زبان انگلیسی صحبت میکنه یک چیز دیگری میگه، ولی در داخل اسرائیل به عملیاتی دیگر دست میزنه. مثلا افراد حزب لیکود، اون 8 نفر از جمله میگویند که شما به ما قول دادید که این لایحه‌ای که هفته پیش به تصویب نهایی و شور سوم رسید به این نحو نباشه. شما بدترین لحن رو در این لایحه انتخاب کردید و انجام دادید. ببینید یکی از علل این که الان افراد برجسته نظامی اسرائیل هشدار میدن و علنی میکنن که ما 4 نامه نوشتیم به نخست وزیر، این است که بیم دارن از این که ممکنه یک کمیته تحقیقاتی ملی در آینده برپا بشه که کی اهمال کرده و این جریانات به امنیت کشور لطمه زده. رئیس کل ستاد ارتش اسرائیل روز یکشنبه میره در پارلمان میگه آقای نخست وزیر من میخوام شما رو ببینم باتون صحبت کنم. نخست وزیر میگه الان نه و صبر میکنه تا لایحه تصویب بشه، بعد رئیس ستاد رو میپذیره. و همه این دیدارها هدفشون این است که به آقای نخست وزیر بگن که وضع امنیتی کشور خطرناکه. همونطور که در گزارش شما هم گفته شد، در حال حاضر گفته شده که حکومت اسلامی ایران، گروه‌های ترور، اینها تصمیم گرفتن که حرفی نزنن، عملی علیه اسرائیل در شرایط کنونی انجام ندن، بگذارن که اسرائیلی ها در بین خودشون بجوشند و بخروشند و تضعیف بشن. من با یک نفر در تهران صحبت میکردم دیروز و به من گفت اینجا میخندن. حضرت امام علی خامنه‌ای فرموده بودن که اسرائیل 25 سال پیش نابود خواهد شد. این حرف رو خامنه‌ای حدود 6 سال پیش گفت و ببینید که الان اسرائیل داره چطوری از هم میپاشه. بنابراین کل آنچه که گفتم این تصور رو به وجود میاره که اگر قیامی نباشه، اگر تغییرات اساسی نشه، اگر دولت کنونی حاضر نشه که تصویب قوانین رو به تعویق بیاندازه. ما الان 3 ماه دوره فترت پارلمان اسرائیل هست. اگر در این مدت به توافق نرسن وضع امنیتی وخیمتر خواهد شد. و آقای امیر فرصتمون کم از خیلی سریع دوباره میخوام همین سوالم به شکل دیگری تکرار کنم. چقدر فکر میکنید که خود دیوان عالی میتونه ناجی خودش باشه در مرحله آخر؟ این دقیقاً پرسشی است که هنوز پاسخی برای اون نیست، به خاطر اینکه ممکن است که قوه قضاییه قانونی رو که تصویب شده رد بکنه. از آقای نتانیاهو پرسیدن که در چنین صورتی چه خواهی کرد، جواب قانع کننده ای نداد.
مسلمه که ببینید تمام رؤسای عالی قوه قضاییه اسرائیل به آلمان دعوت شده بودن برای شرکت در جشن‌های 75مین سال استقلال اسرائیل. بعد از 2 روز سفرشون رو قطع کردن و بلافاصله به اسرائیل بازگشتن که آماده باشن اگر شکایت‌هایی علیه قانون جدید به اونها ارائه بشه باش شکار باید بکنن. ما هنوز پاسخ به این پرسش رو نداریم، ولی این احتمال زیاد وجود داره. آقای نتانیاهو به این پرسش شما پاسخ قاطعی نداد. این احتمال وجود داره که آقای نتانیاهو بگوید که ما قانون رو تصویب کردیم و من رأی قوه قضاییه رو نمیپذیرم. در این مرحله اگر چنین بشه وضع خیلی وخیم میشه. ممنونم. منشه امیر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر امور اسرائیل از اورشلیم. وبسایت اکسیوس نوشته جک سالیوان، مشاور امنیت ملی رئیس جمهوری آمریکا، برای گفتگوهایی به نوشته اکسیوس مهم و سطح بالا با محمد بن سلمان به عربستان سعودی رفته. بر اساس این گزارش هدف اصلی سفر سالیوان ادامه مذاکرات درباره ارتقای روابط واشنگتن ریاض و پیشبرد روند عادی‌سازی مناسبات اسرائیل به عربستان سعودی. اکسیوس نوشته بایدن میخواد پیش از پایان دوران ریاست جمهوریش عادی‌سازی روابط سعودی و اسرائیل رو که به صلح بزرگ معروف شده به نتیجه برسونه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، این اولین بار نیست آقای سالیوان به عربستان میره. میدونیم که چانه‌زنی ها زیاد بوده. با توجه به روابط نچندان گرم دولت بایدن با دولت عربستان سعودی، چقدر فکر میکنید که اصلا چنین امکانی وجود داره که در دوران آقای بایدن همچین توافقی حاصل بشه؟ توافقشون که حاصل بشه به نظر من سخته، چون که هر دو طرف خواسته هایی که دارن خواسته های سختی هستن. چیزی که عربستان سعودی از بایدن میخواد اینکه چه از نظر اینکه امنیتی که برای اعضای ناتو داره تامین کنه، امنیت رو برای عربستان تامین کنه، یا اینکه انرژی هسته‌ای یا انرژی هسته‌ای صلح‌آمیز غیر نظامی که عربستان میخواد و اون برنامه‌ای که عربستان داره برای 2030 و اون یا بگیم همون اشتباهی که به نظر من بایدن در سیاستش که اعلام کرد خب من این رو به عنوان یک حکومت دیکتاتوری اعلام خواهم کرد، پرایور استیت اعلام خواهم کرد، اینجا نشون میده که شما نباید خیلی زیاد در مورد بعضی از موضوعات قاطعانه صحبت کنید، چون سیاست پیش و خم زیادی داره و ممکنه دچار چنین مشکلی بشه که الان بایدن با عربستان داره. و چرا میگم مشکل بایدن با عربستان داره؟ چون که عربستان خیلی خوب میدونه که بن سلمان بایدن برای انتخابات سال آینده به این احتیاج داره که یک توافقاتی صورت بگیره، چه در موضوع یمن، چه آتش بسی که در یمن بعد از 16 ماه هنوز داریم، و چه در موضوع توافق بین عربستان و اسرائیل. کی امتیاز برتر رو خواهد گرفت؟ بایدن خواهد گرفت. بایدنی که از روز اول سیاستش در مقابل عربستان روشن بوده، ولی الان که احتیاج داره و به طرف عربستان میره، خب 100% عربستان شرطهای خودش رو داره و میدونیم که سیاست الان عربستان اینه که سعودی فرست، یعنی اول باید من منافع ملی خودم رو در نظر بگیرم. و به نظر من اینجا تغییراتی هم از نظر سیاست جهانی درست شده. ما همیشه در مورد روابط عربستان و آمریکا در مورد خب سیاست نفت در مقابل امنیت صحبت می‌کردیم، ولی به نظر من الان دیگه فقط موضوع سیاست امنیت در مقابل نفت در مقابل امنیت یا امنیت در مقابل نفت نیست. اینجا تغییراتی که در سطح جهانی دارن صورت می‌گیرن، رابطه‌ای که بین چین و عربستان هست. حتی برای من راپورتی که داشتم می‌خوندم جالب این که حتی عربستان داره به چین کمک می‌کنه در کشوری مثل پاکستان، که اینجا خب میدونیم پاکستان که چند سر جمعیتی چند سر اقتصادی همیشه وابسته به عربستان بوده و پاکستان کشوری که از نظر نظامی توسط نیروهای نظامی داره کنترل میشه و نیروهای نظامیش تحت تقریبا غیر مستقیم کنترل عربستان هستن. اینجا نشون میده خب تا الان چین نتونسته بود پروژه هایی که مخصوصا پروژه در منطقه جنوب غربی پاکستان در منطقه بلوچستان داشته خیلی موفق باشه. اینجا عربستان اومده و یک دیل یا یک قرارداد 10 میلیارد دلاری با پاکستان بسته که با چند کشوری، چین یکی از اوناست، و این به ما میگه که تغییراتی که داره صورت میگیره در منطقه و در جهان باعث میشه که الان آمریکا نگران نقش چین و رابطه چین با عربستانه. یعنی من بارها هم گفتم موضوع نزدیکی اداره بایدن به عربستان و به ریاض تنها موضوعی نیست که بخوان روابط رو با اسرائیل بهتر کنه. اسرائیلی که الان بایدن میخواد چه امتیازی به نتانیاهو بده، که الان نتانیاهو که همون مهمان قبلی هم در مورد صحبت کرد که در چه وضعیت سیاسی وخیمی الان قرار داره. چه امتیازی خواهد داشت برای دولت بایدن در این شرایط که روابطش هم با عربستان سعودی خیلی گرم نیست، هم با دولت آقای نتانیاهو خیلی گرم نیست؟ به نتیجه رسیدن احتمالی این توافق هم چقدر
دستاورد بزرگی میتونه باشه برای بایدن. دستاورد بزرگی خواهد بود اگه بخواد بایدن بتونه چنین قراردادی بین اسرائیل و عربستان که رهبر دنیای اسلامه، چون که میدونیم وقتی رابطه رو با عربستان داره برقرار میکنه یعنی کاملا به کنار رفتن موضوع فلسطین، یعنی که با دنیای اسلام که عربستان رهبریتشو داره، یعنی اینجا یک آشتی کردن با دنیای اسلام و کشورهایی مثل کشورهای بزرگ اسلامی که من مثلا نمونه پاکستان، اون قراردادی که جدیداً دارن در مورد حوزه پالایش نفت جنوب غربی پاکستان، یکی از نمونه‌های خیلی ساده است که به ما نشون میده که نزدیکی اسرائیل و عربستان چه تغییر بزرگی در منطقه چه نظر امنیتی خواهد کرد. میدونیم خب این باعث میشه برای کشوری مثل ایران این از نظر هم ژئوپلیتیک و قدرت منطقه‌ای ضرر هم خواهد کرد ایران، که کاملا اون امنیتی که در منطقه ایران باعث نابسامانی جمهوری اسلامی باعث نابسامانی شده بود و این اگر این امنیت به منطقه بازگرده و اون امتیازاتی که عربستان میخواد از آمریکا چنین امتیازاتی بهش بده، این باعث میشه که اون پروژه اقتصادی که بن سلمان داره برنامه برای جز میکنه که تا 2030 نه تنها موضوع نفت عربستان باشه، موضوع اینه که عربستان آماده قبول 20 میلیون توریست هم باشه، یعنی کسایی که بتونن برای منابع مادی غیر نفتی هم باشه. و موضوع دیگری هم که به نظر من مهمه بدونیم اینه که الان هم حتی افزایش حضور آمریکا در حوزه خلیج فارس و دریای عمان، اینجا به نظر من یک حالتی نه تنها در مورد تهدیدات دریایی جمهوری اسلامی هست، این به خاطر اینکه میخواد نشون بده، درسته در قبلا ما دیدیم خب ضعیف عمل کرد عربستان در آمریکا و اداره بایدن در مقابل حملاتی که به عربستان شده بود. در مارس 2022 منابع نفتی یا مراکز نفتی عربستان مورد حمله قرار گرفتن. اینجا به نظر من این افزایش نیروها، فرستادن نیروها به این منطقه، آمریکا میخواد نشون بده نیت خودش و اینکه بدون بعد من هستم و من میخوام این امنیت شما رو در اون منطقه که براشون حساسه رو محافظت کنم. یعنی اینجا میخواد نزدیک بشه و این رابطه رو بهتر کنه که اینجا اداره بایدن یه امتیازاتی داره میده از دریایی که امنیت نه تنها عربستان که امارات و اون کشورهایی که در اون حوزه امنیت دریایشون به خطر افتاده به خاطر منابع نفتیشون مورد حمله جمهوری اسلامی قرار گرفته. اینجا همه این مواردی که به من توضیح دادم به ما میگه که اداره بایدن سخت در تلاش که عربستان رو قانع کنه، ولی این قانع کردن برمیگرده به همون امتیازی که عربستان خواسته و در چنین اختلافاتی که بین حتی در داخل خود دموکرات‌ها هست با اداره بایدن و اون تصویری که از عربستان درست شده، سالها لابیگری شده، اینجا خیلی سخت ما چنین توافقی رو ببینیم به نظرم. ممنونم. شکریه برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. نشریه فوربس نوشته ایران و اسرائیل برای فروش پهپادهای نظامی به کشورهای آمریکای جنوبی در رقابتند. بنا به این گزارش این موضوع بعضی کشورهای آمریکای جنوبی و حتی ایالات متحده را نگران کرده. در تازه‌ترین اقدام وزیر دفاع بولیوی تفاهم‌نامه‌ای برای خرید پهپاد از جمهوری اسلامی امضا کرده که باعث اعتراض دولت آرژانتین شده. وزیر دفاع بولیوی میگه این کشور از پهپادهای ایرانی برای نظارت در مناطق مرزیش استفاده میکنه. در واکنش کاخ سفید گفته نگران هر گونه صادرات فناوری از سوی ایرانه چون میتونه ثبات منطقه رو به هم بزنه. شایان سمی، کارشناس مسائل بین‌المللی از لس آنجلس با ماست. آقای سمی، آرژانتینی‌ها هم قبلا گفتن که در مورد این توافق بولیوی و ایران جزئیات بیشتری میخوان کسب بکنن. چقدر فکر میکنید که میتونه یک تهدید بالقوه منطقه‌ای باشه این توافقایی که ایران با بولیوی امضا کرده، به خصوص در زمینه پهپادها؟ با درود به شما و مردم عزیز ایران. ببینید این مسئله چند جانب داره. از یک طرف چون جمهوری اسلامی با بولیوی وارد یک قراردادی شده و اون قرارداد میگه که جمهوری اسلامی پهپادهای شاهد و مدل پایینتر اون رو میتونن بفرستن به بولیوی، آرژانتین اینجا احساس خطر میکنه به خاطر مرزی که با بولیوی داره. ضمناً آرژانتین خودش از اسرائیل پهپادهایی رو خریداری کرده و این یک مقداری در منطقه اون تنشی که پهپادهای ساخت جمهوری اسلامی با پهپادهای ساخت اسرائیل میتونن داشته باشن برای دوتا کشور هم‌مرز به وجود میاره. از طرف دیگر ما میدونیم پهپادهای جمهوری اسلامی نمونه‌های ارزان قیمت‌تری هستند که کشورهای کم توان
آمریکای جنوبی از اونها بیشتر حمایت میکنن، برای اینکه فقط و فقط میخوان که به همسایگان خودشون نشون بدن که در زمینه پهپادی، حالا چه در زمینه به قول خودشون اکتشاف، ولی بیشتر به منظور اطلاعاتی و امنیتی این پهپادها رو اونجا خواهند داشت. جمهوری اسلامی از این مسئله میخواد استفاده بکنه که نفوذ خودش رو در آمریکای جنوبی چند برابر بکنه. چرا؟ چون آقای یحیی رحیم صفوی مشاور امور نظامی آقای خامنه‌ای چندی پیش گفته بود که ما قصد داریم که به 22 کشور پهپادهامون رو بفروشیم. از طرف دیگه ترکیه هم آمده به 30 کشور دیگه پهپادهای خودش رو فروخته و این یک جنگ فروش پهپاد در منطقه رو ایجاد کرده. ولی فعلا در آمریکای جنوبی اسرائیل و جمهوری اسلامی دو تا کشوری هستند که به فروش پهپاد مشغول شدن. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس مسائل بین‌المللی از لس آنجلس با ما. وزیر ارشاد ایران گفته که 400 نیروی جوان به گفته او حزب اللهی و مورد وثوق تا پایان تابستان وارد این وزارتخانه میشن. محمد مهدی اسماعیلی گفته وزارت ارشاد میخواد نیروهاش رو به گفته او از جبهه انقلاب انتخاب کنه. او فعالیت‌های این وزارتخانه رو در دوران حسن روحانی نقد کرده و گفته رهاشدگی فضای مجازی انحرافات جدی در شیوه زندگی افراد ایجاد کرده. انتشار گفته‌های وزیر ارشاد واکنش گسترده کاربران شبکه‌های اجتماعی رو به دنبال داشته. تعدادی از کاربران حرفای او رو با خبرهای جنجالی چند هفته اخیر مثل ورود نیروهای هشت شبی به دانشگاه تهران و جنجال اخلاقی مدیر کل ارشاد گیلان کنار هم قرار دادن و به سوء مدیریت دستگاه‌های دولتی انتقاد کردند. مهرداد قاسمفر همکارم اینجا در استودیو با ماست. اون خدای دهه 60 که میگن به نظر تو وزارت ارشاد داره ظهور پیدا میکنه. خب این تغییراتی که الان ازش صحبت میشه 100% مسائل جنایی و سیاسی هست، وگرنه هیچ تغییری در وزارت ارشاد در واقع شما رو به موقعیتی نمیرسونه که این وزارتخونه رو در موقعیت واقعی خودش به عنوان وزارت فرهنگ یک کشور قرار بده. ببین آخرین دوره‌ای که وزارت ارشاد کمی به مسئولیت‌های خودش تا حدی عمل کرد به صورت بسیار حداقلی شاید در دوران چند سالی پیش از احمدی نژاد بود، پیش از دولت احمدی نژاد بود. بعد از اون وزارت ارشاد به در واقع موقعیت اصلی و ذات خودش برگشت و تبدیل شد به وزارت سانسور. الان هم این اتفاقی که وزیر ارشاد فعلی در واقع صحبتش رو میکنه، اتفاق اینطوریه که برای درکش در واقع به نظر من باید برگشت به اون دی ان ای جمهوری اسلامی که دو تا خصلت از خصلت‌ها، چند تا خصلت عمده ژنتیک جمهوری اسلامی کاملا اینجا قابل شناساییه. یکی دی ان ای در واقع فرافکنی هست، یعنی که اصولاً هیچ ایرادی بر سیستم وارد نیست، بلکه این آدم‌ها هستند که مسئله ای رو ایجاد میکنن و با تغییر اینا میشه خیلی اتفاقات رو ایجاد کرد، حتی اگر آدم قبلی همونقدر به نظام نزدیک باشه که آدم بعدی. منتها بحث اینه که به صورت حلقه‌ای و فرقه‌ای که اتفاق میفته و عوض میشه. همون شعر اسلام به ذات خود ندارد عیبی، هر عیب که هست در مسلمانی ماست، دقیقاً در جمهوری اسلامی داره باز تولید میشه. حالا شما به جای اسلام بذارید جمهوری اسلامی. خصلت ژنتیک بعدی جمهوری اسلامی در واقع تمامیت خواهی و تمامیت طلبیه. شما وقتی که تغییر میکنه یک رئیس جمهور، انگار که کل این کشور قراره که به صورت اتوبوسی آدم‌ها رو بار بزنن، ببرن و یه اتوبوس دیگه بیاد اونجا پیاده بشه و اونجا رو بگیرن. یه گروهی در وزارت ارشاد هستن که احتمالاً از دوران رئیس جمهور پیشین در واقع موندن، از دوران روحانی در اون دوران موندن که هیچ دستگلی هم به سر وضعیت فرهنگ و سینما و هنر و کتاب و نشر و اینها نزدن واقعا و در متوقفترین شکل خودش حفظش کردن در اون دوره. منتها الان قرار است که همون آدم هم تحمل نشن و تغییر بکنن و در واقع اتفاق دیگری ما در وزارت ارشاد به جز این شاهدش نیستیم. همین الان هم بعد از این تحولات چند ماه گذشته بسیاری از هنرمندان به خصوص در سینما
و تلویزیون یا عملا ممنوع کار شدن، رسمی یا غیر رسمی، یا خودشون دیگه مشارکت نمی‌کنن به خاطر فضای موجود. اگر این چهره‌های به قول اینها حزب اللهی هم وارد وزارت ارشاد بشن، بیش از گذشته میشه تصور کرد که فضای فرهنگی ایران چه شکلی میشه؟ کاملا. ببینید الان این بازی یک بازی سیاسی است، ما هم خیلی باش آشنا هستیم. الان بعد از این رسوایی سقطی مدیر کل ارشاد گیلان، وزارت ارشاد گیلان در واقع، و که اصلا اینها رو در یک موقعی قرار دادی که هیچ صدایی ازشون در نمیاد که حتی محکوم بکنن مثلا. یعنی اینقدر رسوایی اخلاقی که به هر حال علیه آن چیزی است که خودشون تبلیغش میکنن ایستاده. اما الان قرار است که جواب بدن. مثلا این وزیر ارشاد قرار است که به اونهایی که اینها رو حمایت معنوی میکنن، که بهش میگن مراجعی که الان طرفدار این دولت هستند، باید به اینها جواب داده بشه. برای آرام کردن اینها خوبه که گروهی از تندروترین کسانی رو که اینها میشناسن که میتونه به عنوان عامل فشار علیه اینا عمل بکنه، از بیوت، از چه میدونم بسیجای مختلف، از نهادهای مختلف، این آدمای این چنین رو جذب بکنن، به وزارت ارشاد تزریق بکنن که در واقع به اونها جواب بدن. این پاسخی واقعا به نیازهای خود وزارت ارشاد هم حتی نیست. ممنونم از تو. مهرداد قاسمفر همکارم اینجا در استودیو. مراسم محرم امسال در بعضی شهرهای ایران متأثر از اعتراضات چند ماه گذشته بوده. بسیاری در مراسم شرکت نکردند و بعضی‌ها مراسم رو به شکلی متفاوت برگزار کردند، مثل دسته‌های سفیدپوش عزادار که در آمل به مزار غزاله چلابی از کشته شدگان در اعتراضات رفتند. در یکی از هیئت‌های عزاداری یزد هم نوای از خون جوانان وطن لاله دمیده همخوانی شده. چه کجب داری ای چرخ، چه بدگرداری داری ای چرخ، سر کین داری ای چرخ، نه دین داری نه آیین داری، نه آیین داری ای چرخ، نه دین داری نه آیین داری، نه آیین داری ای چرخ. گروهی از کاربران در شبکه‌های اجتماعی هم از حمیدرضا روحی یاد کردند که یکی از کشته شدگان در اعتراضات بود. تصاویری از حمیدرضا روحی در سالهای قبل منتشر شده که نشون میده در دسته‌های عزاداری محرم نوحه‌خوانی می‌کرده. بارون اومد و یادم داد تو صورت بیشتره، ممکنه هر دفعه اونجوری که میخواستی پیش نره، خاطر هم داره خوابو میگیره ازم تو دلمه، اتفاقا دلم تو حرمه، فاصله از حرم تا خدا کمتر یه قدمه، این همه دوری نواسه تو خوبه نمن، طرف تو بارون نمیاد، نمیشی دلتنگ زیاد، میدونی چند وقت دلم تو رو میخواد، یادم نمی کنی و زیادم نمی روی، یادت بخیر یار فراموشکار من، گفتم عاشق شوم راهی غمی خواهم کشید، من چه دانستم که بار عالمی خواهم کشید، جز مرگ فرجامی ندارم، سرآغاز و سرانجامی ندارم، مرا دیوانه‌ات نامیده بودم، نباشی بعد تو نامی ندارم، یه گویم دل به آن مه مهربان مده، تو دل آنجا رو بود که نامهربان نبود، یه که با تو را دیدم ندادم دل به کس، عاشقم کردی به فریادم برس.
مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن و جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی با ما هستند. با آقای رجبی شروع می‌کنم. آقای رجبی، یک تصویر کلی از ایران داره به دست ما میرسه. طبیعتاً خب روی زمین ما خبرنگار نداریم، نمیشه کار میدانی کرد، ولی به نظر میرسه تا حدودی دست کم کار از دست حکومت خارج شده و تبدیل شده به یک شیوه اعتراضی همین مراسم محرم. سلام. آره دیگه، تو همه سالها میدیدیم که مراسمات مذهبی، مناسک مذهبی تبدیل شده بود به یک میتینگ سیاسی برای حکومت. یعنی جمهوری اسلامی تلاش میکرد که مناسک مذهبی رو اونجوری که خودش میخواد اجرا بکنه و حتی هر کسی که به مناسک مذهبی به هیئت‌ها میرفت طرفدار خودش بدونه. یعنی میگفت هر کسی که الان داره هیئتی میره یا کاری میکنه، چون نماد مذهب منم، چون همه کاره مذهب منم، پس اون طرفدار منه. و میدیدیم که نه فقط محرم، عید قدیر 40 میلیارد خرج میکردن برای اینکه این میتینگ رو گسترده بکنن. حالا فارغ از مسائل دیگه، امسال این بستر خیلی تغییر کرده. یعنی اینی که جمهوری اسلامی تلاش میکرد همه مخالفین خودش رو بگه خب اونها اصلا ضد خدا هن، ضد دین هن، اینها هن. حالا داره نشون میده که اون قشر مذهبی، یعنی اون قشر مذهبی که خیلی هم گفتن قشر ساکت جامعه است، یا شاید جمهوری اسلامی تلاش میکرد که از اونها استفاده بکنه، حالا داره نشون میده که فاصله خودش رو با حکومت، پرچم آمریکا و سوئد رو وقتی که گذاشته بودن روی اونها قدم نمیذاره. یعنی این میتینگ سیاسی، این بازی سیاسی که جمهوری اسلامی تلاش میکرد توی مناسک مذهبی استفاده بکنه برای تبلیغ خودش، برای اینکه حالا عضوگیری‌های بیشتری بکنه، ایدئولوژیشو گسترش بده، الان براش یه ذره کار سخت شده، چون شعارهای اعتراضی هیئت‌های مثلا یزد و اینها سالهای پیش هم بود، توی تبریز هم بود، جلوشو میگرفت. یعنی اصلا نمیذاش اینجور هیئت‌هایی که با خودش مخالفن نشون داده بشن. امسال جوان‌ها مثلا همون اون نور خدا، اون حرکت نور خدا یک حرکت اعتراضی شده. یعنی جامعه حتی اون گرایش مذهبی هم داره دیگه خطکشی‌هاشو با جمهوری اسلامی پررنگ میکنه. آقای عربشاهی، فکر میکنید که جمهوری اسلامی انحصارش رو در مراسم این چنینی از دست داده؟ بله، درود به شما. ببینید، من فکر میکنم که شاید اگر در آینده کسانی بخوان تاریخ آیین محرم و عزاداری‌های عاشورا رو بررسی بکنن، ممکنه که محرم 1402 رو به عنوان یک نقطه عطفی در این ماجرا ببینن، جایی که در واقع شاید یک تغییر جدی در این آیین چند صد ساله رخ داده. و واقعیت این هستش که چیزی که ما امسال می‌بینیم، بیشتر مردم احساسی که دارن این هستش که سال گذشته به چشم خودشون یک عاشورا و یک محرم زنده رو در خیابان‌های ایران دیدن. تمام اون کاراکترها و شخصیت‌هایی که در روایت کربلا ما داریم، مشابه‌هاش دقیقاً در اتفاقات سال قبل رو می‌بینیم. یعنی شما مشابه علی اکبر دارید، مشابه ابوالفضل دارید، مشابه خیلی از این شخصیت‌ها می‌بینید که در خیابان‌های خود ایران توسط حکومت کشته شدن، نابینا شدن و یا صدمات جدی دیدن. ما می‌بینیم که مادر یکی از این جانباختگان سر خاک فرزندش فریاد می‌زد که زینب زمان منم، و واقعا هم تصویری که میداد همون تصویری است که سالها در سر منابر از حضرت زینب در واقع به نوعی نمایش داده شده بود. فکر میکنم که امسال رویکرد مردم در واقع مبتنی بر این هستش که اون روایتی که حکومتی، چون چند تا روایت، چند تا رویکرد همیشه به ماه محرم بوده، یکیش در واقع اون روایت پررنگ حکومتی بوده، خب منابع داشتن، رسانه‌ها داشتن. اون روایت به نظر من به نوعی میشه گفت خیلی محدود شده به همون کسانی که همون بخش مذهبی حامی حکومت، اون بخشی از مذهبیونی هم که حامی حکومت نیستن، یا دارن روش‌های خودشون رو میرن، مثلا همون نوحه‌هایی که گفته شد، نوحه‌های یزدی‌ها که مثلا این از خون جوانان وطن لاله دمیده، این کاملا تم ایرانی داره، کاملا تم وطن دوستانه داره، مال صدر مشروطه هست، این سروده شده توسط عارف قزوینی هست. یا می‌بینیم که شخصیتی مثل کویتی پور که برای به عنوان یکی از مداحانی بوده که در تمام این سال‌ها حضور داشته، میاد این چنین اعتراض خودش رو امسال بیان میکنه. فکر می‌کنم امسال یک سال خیلی خاص بود. یه بخشایی از جامعه، البته باید بگم که یه بخشایی از جامعه به نوع دیگه هم در شکل شاید بشه گفت سکوت و تحریم و بی‌تفاوتی خیلی کمرنگ شده امسال حضور مردم تو خیابون‌ها. یه سری در واقع چنین رویکردی داشتن و کسانی هم برای یک رویکرد تقابلی داشتن، اینم پررنگ‌تر از قبل شده و فکر می‌کنم که خیلی فضا نسبت به چند سال گذشته از این زاویه تغییر کرده. آقای رجبی، گمان می‌کنم اتفاقاً استفاده از موقعیت‌های این چنینی برای اعتراض
علیه حکومت شاید حتی مقامات رو بیشتر نگران کنه. اینطور نیست؟ چون عملا جنگ در زمین دشمنه دیگه. یه مثالی هست، میگن تو خود طلبه ها و آخوندان میگن گلب سحر علی ساحر، یعنی سحر رو روی ساحر برگردونی. این فضا همونه دیگه. یعنی نگاه میکنه جمهوری اسلامی نیست که تو این سالهای قبل ما میدونیم که تو قم جاهای دیگه بوده که هیئت‌هایی رو حتی جلوش میگرفته، یعنی که حتی اونهایی که مخالف حکومت بودن توی فضای محرم، توی فضای هیجانی محرم تلاش میکرد اتفاقا اون نیروی سرکوب خودش رو یک بازآفرینی به قول معروف انرژی بده، یه روحیه‌ای بده. حالا این برگشته روی خودش، یعنی اون فضای اعتراضی محرم، یعنی اون بعدی که حالا به دوست آقای عربشاهی گفتن، اون کاراکترها رو جاگذاری که میکنن برای جمهوری اسلامی، خب در مقابل اون اعتراض هم پیش میاد. یعنی اون نگاه مقابله با حکومت اسلامی هست. هم میگن که آقا حسین اولین کسی بود که برای یک حکومت اسلامی نامشروع رفت. این گونه خانش ها هم زیاد شده. یعنی این انقدر این توپ رفته در زمین جمهوری اسلامی، چیزی که ما 43 سال هزینه کرده برای اون، برای اینکه خانش خودش رو معرفی بکنه، اون اسلام سیاسی رو، اون مناسک مذهبی تو همه ادیان بوده، توی ایران هم بوده، توی جاهای دیگه هم بوده، اما استفاده از مناسک مذهبی برای درست کردن این خانشی مثل اسلام سیاسی، برای یک مدلی از تکفیری، یعنی که هر کسی که مخالف اینه کافره، باید چه برخوردی کرد. امروز نگاه میکنیم وقتی که بر سر مزار کیان پیرفلک میرن و نوحه ها خونده میشه، دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه سرکوب بکنه. یعنی هیجانی که جمهوری اسلامی تلاش میکرد از این فضا استفاده بکنه برای اینکه روحیه اون نیروی سرکوبش رو و بتونه اون وام بگیره از مسائل ایدئولوژیک، برای اینکه بتونه اونهایی که مثلا قشر مذهبی و وابسته به خودش رو بخواد بگه اینها کافرن، اینها اینجوری هم باید باش برخورد بکنی. مردم از این فضا که استفاده میکنن، سرکوب سخت‌تر میشه. احتمالاً توی 2 ماه اخیر، یعنی محرم و صفر، هرچی که مردم از این بستر استفاده بیشتری میکنن، دست جمهوری اسلامی بسته میشه. ما همین الانش هم شاهد این هستیم که بگیر و ببندها هم تو هیئت‌ها زیاد شده. یعنی قبلا مثلا توی هیئت‌ها خیلی شاید نیروهای امنیتی نبودن، اما خبری که همین قبل از مصاحبه من پرسیدم از چند نفر، میگفتن الان تو هر هیئتی چند لباس شخصی وجود داره که خیلی میترسن از اینکه مثلا پشت میکروفون مداح چه بگه. یعنی در جایی که خاستگاه ایدئولوژیک و استراتژیک اونهاست به خطر افتاده. این نکته بسیار مهمیه و شاید یک رنسانس توی مسیر شاید شیعه، مذهب شیعه و مدل عزاداری. آقای عربشاهی، همطور که از اسمش هم مشخص است، جمهوری اسلامی گره خورده به باورهای اسلامی، به خصوص باورهای شیعی، و برای بسیاری از اپوزیسیون جمهوری اسلامی مراسم محرم یا مراسم مشابه این چنینی به شکلی نمایی یا شکلی از جمهوری اسلامیه. چقدر فکر میکنید که اپوزیسیون، به خصوص اونهایی که ممکنه باورهای مذهبی ندارن یا حتی خدا ناباور هستن، میتونن یا باید از این موقعیت ها استفاده بکنن برای اعتراض به جمهوری اسلامی؟ ببینید، من هم که گفتم این شکاف در نگاه اپوزیسیون هم دیده میشه. این در نگاه مخالفان جمهوری اسلامی به هر حال کسانی هستن که نه تنها حالا غیر مذهبی هستن، حتی یه بخشی ممکنه که رویکردهای ضد مذهبی و تقابلی پررنگی داشته باشن. ممکنه کسانی هم در واقع بخش مذهبی باشن، ولی بخش خیلی زیادی از این اپوزیسیون هم مثل خود جامعه به نظر من اون بخشی هستش که در میانه این دو سر طیف قرار میگیره. یعنی ممکنه که هم تا حدی مثلا یه جاهایی با اون المان‌های مذهبی همراه هستن، هم در این حال ممکنه که با یه چیزایی که حالا پررنگ میشه در واقع همراهی و همدلی ندارن. و این بخش اصلی به نظر من هستش که اکثریت رو تشکیل میده و تعیین کننده هستش. فکر میکنم اینجا هم به هر حال برای اون چیزی که مهمه ما میبینیم اون رویکرد تقابلی به نظر من ممکنه که فرصت بده به حکومت برای اینکه روایت خودش رو به بخش‌هایی از جامعه که هنوز مذهبی هستن حاکم بکنه. شما نگاه کنید سال قبل خیلی جالب است، حمیدرضا روحی رو الان گزارش شما نشون داد که خودش مداح بوده. یکی از دخترانی که در این وقایع سال قبل نابینا شد، اصلا وقتی میاد در اعتراضات از راهپیمایی 40 برگشته بود. یعنی کسانی که در واقع مثلا برای حکومت خیلی سعی میکنه اینا رو پررنگ نشون بده، اون کسی که مثلا میره راهپیمایی 40 حتما طرفدار جمهوری اسلامی است، ولی میبینیم طرف
از اونجا برمیگرده و اینجا میاد در اعتراضات نابینا میشه. این نشون میده که در واقع این خطکشی خیلی اینجا مشخص و روشن نیست. حتی سال گذشته من یادم تقریبا 2-3 هفته بعد از شروع اعتراضات سال قبل که گذشته بود، حکومت سعی کرد که یه تجمعی رو شکل بده. همین آقای محمود کریمی به عنوان مداح و سخنران اونجا بود. خود ایشون اومد در واقع به یه نوعی از حجاب اختیاری کمی تا حدی دفاع کرد و مردمی که پایین جمع کرده بودن، جمعیت زیادی هم نبود، اونها هم به نوعی همراهی کردن با این موضوع. این نشون میده که در بدنه مذهبیونی که حتی خیلی نزدیک به حکومت هم هستن، دیگه بعضی از روایت‌های حکومت مثل این حجاب اجباری خیلی برش نداره. فکر میکنم که تقابل جامعه رو نباید، در واقع اون تقابلی که جمهوری اسلامی دوست داره شکل بگیره تقابلی هستش که بگه مذهبی ها با من هستن، اون طرف همه ضد دین هستن. البته من میگم طبیعتا کسانی که غیر دینی هستن، خدا ناباور هستن، اونا حتما حقوقشون باید در هر شرایطی در نظر گرفته بشه، ولی تقابلی نباید اینجا قرار بگیره. یعنی به نظرم اگر ما این رو به این شکل ببینیم که بخش بزرگ جامعه ما اون کسانی هستن که به نوعی در این میانه قرار میگیرن، ممکنه در بعضی از این آیین‌ها شرکت بکنن، کما اینکه این آیین‌ها فکر می‌کنم در آینده فرصت زیادی داره که تبدیل بشه به یه سری آیین‌های سکولاری که خیلی از جامعه درش مشارکت خواهد کرد، مثل اتفاقی که در مورد مسیحیت افتاده. ممنونم از هر دوی شما، مهدی عرفشاهی تحلیلگر سیاسی و جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی. اینم اشاره بکنم که در برنامه بعدی 24 موضوع عزاداری محرم و نقش حکومت‌ها در اون رو با جزئیات بیشتری بررسی خواهیم کرد ساعت 12 امشب به وقت تهران. دولت سوئد نگران اقدامات تلافی جویانه مسلمان‌ها بعد از قرآنسوزی در این کشور. CBS نیوز نوشته با توجه به تهدیدها و تحریکات صورت گرفته از طرف مقامات جمهوری اسلامی، استکهلم داره خودش رو برای خشونت‌های احتمالی تلافی جویانه آماده میکنه. مسئله قرآنسوزی بر روابط دیپلماتیک سوئد با کشورهای اسلامی هم اثر گذاشته. در نامه وزارت خارجه سوئد به مهران عباسیان، خبرنگار ایران اینترنشنال، به عدم پذیرش سفیر سوئد در ایران هم اشاره شده. خود مهران عباسیان همکارم از سوئد با ماست. مهران، بیشتر به ما بگو در مورد واکنش وزارت خارجه و مستندی که میدونم درباره همین داستان‌های مربوط به قرآنسوزی تهیه کردیم. خب فرداد، سپو یا پلیس امنیت سوئد 5 سال 3 کشور رو به عنوان کشورهایی که خطر امنیتی برای سوئد دارن معرفی میکنه: روسیه، چین و ایران. حالا طی روزهای گذشته ایران به رتبه اول رسیده بعد از اینکه مقامات جمهوری اسلامی واکنش‌های شدیدی رو نسبت به سوئد داشتن. خب رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای در صحبتاش اشاره به این داشته که سوئد با حمایت از یک جنایتکار داره آرایش جنگی نسبت به کشورهای اسلامی میگیره. روز گذشته رئیس سپو و وزیر دادگستری سوئد در یک کنفرانس مطبوعاتی اعلام کردند که امنیت سوئد از 5 درجه به درجه 3 رسیده و داره نزدیک میشه به درجه 4. هم باید بگم که درجه 4 یعنی خطر امنیتی درجه 4 برای سوئد در سالهای گذشته بی سابقه بوده. خب اعلام کردن وزیر دادگستری که 14 یا 15 اداره سوئد حفاظت امنیتیش نسبت به عملیات‌های تروریستی بالا خواهد رفت. خب سپو پلیس جزو بشه، گارد ساحلی، بیمارستان، حمل و نقل شهری، اداره مهاجرت و یک سری ادارات دیگه. خب این مشخص تهدیدهایی که از سمت کشورهای اسلامی این روزها سوئد رو هدف قرار داده، پلیس سپو حفاظت امنیت ادارات خودش رو داره نسبت به این حملات بالا میبره. مقامات جمهوری اسلامی بعد از قرآنسوزی سلوان مومیکا برای دومین بار که روبروی سفارت عراق رفته بود قرآن رو نسوزوند، اما قرآن و عکس مقتدا صدر، عکس علی خامنه‌ای و پرچم عراق رو لگدمال کرد. واکنش‌های شدید از سمت عراق و ایران بعد از اون صورت گرفت. سفیر سوئد از عراق اخراج شد و همچنین اعلام کرد دیگه هیچ روابط دیپلماتیکی با سوئد نخواهد داشت دولت عراق. بعد از اون مقامات جمهوری اسلامی هم اعلام کردند. امروز وزارت خارجه نامه‌ای به دفتر ایران اینترنشنال در استکهلم داد و گفت ایران رسما اعلام کرده که سفیر خودش رو به سوئد نخواهد فرستاد. سفیر ایران باید 1 ماه گذشته
به سوئد می اومد، اما اعلام کرده که قصد چنین کاری رو نداره و سفیر جدید سوئد هم در 15 آگوست وزارت خارجه ایران پذیرای او نخواهد بود. وزارت خارجه سوئد اعلام کرده با وجود این چالش‌ها، این تنش‌هایی که بین دو کشور هست، اما باید خطوط ارتباطی باز گذاشته بشه و در واقع ابراز تأسف کرده بود نسبت به این رویکرد جمهوری اسلامی ایران. و باید بگم این تنش‌ها تازگی نداره. بعد از دستگیری حمید نوری چنین تنش‌هایی بین سوئد و ایران بود. مقامات جمهوری اسلامی بارها و بارها سوئد رو متهم کردند که مکانی شده برای پرورش تروریست‌ها و هر چه زودتر خواهان این بودن که حمید نوری آزاد بشه. و درباره مستند باید بگم فردا مستندی که در ایران اینترنشنال تهیه شده، سعی شده در این مستند نظرات هم مخالف هم موافق در مستند گنجانده بشه. با پلیس صحبت شده، با راسموس پالودان، کسی که سالهای گذشته در واقع این قرآن سوزی رو باب کرد، خودش یک حزب در دانمارک داره، حزبی که یک نماینده در پارلمان دانمارک داره و در واقع خواستار این تمام اسلامی ها از دانمارک اخراج بشن و به کشورهای خودشون بازگردانده بشن. ممنونم از تو. مهران عباسیان همکارم در سوئد، همونطور که اشاره شد مستندی هم تهیه کرده مهران به اسم روایت قرآنسوزی در سوئد که در روزهای آینده در ایران اینترنشنال پخش میشه. نتفلیکس بعد از انتشار آگهی استخدام برای متخصص هوش مصنوعی، بازیگرها و نویسندگان هالیوود رو خشمگین کرده. این پلتفرم نمایش خانگی گفته تا $900,000 در سال برای این شغل پرداخت میکنه. این آگهی‌های کاری از افرادی دعوت به کار کرده که بتونن الگوریتم‌های جدیدی برای جذب مخاطب بیشتر تعریف کنند. در یک آگهی دیگر هم آمده کارمند با ارزیابی نظرات مخاطبین در نهایت به تصمیم گیری ها در سرمایه گذاری کمک کنه. نتفلیکس از اظهار نظر در مورد این فهرست مشاغل خودداری کرده، اما قبلا گفته بود هوش مصنوعی جایگزین خلاقیت نمیشه. اتحادیه‌های هالیوود در اعتراض به تاثیر هوش مصنوعی بر صنعت سرگرمی و پرداخت دستمزدها دست به اعتصاب زدند. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ماست. همین الان هم بین استودیوها و اتحادیه‌های بازیگران و نویسندگان دعوای جدی وجود داره، در اعتصاب هستن. اگر این داستان هوش مصنوعی هم اینطور که سر و صداش میاد جدی‌تر بشه، این شکاف به نظر بیشتر و بیشتر هم میشه. آره دقیقا همینطوره. گرچه حالا استفاده از این هوش مصنوعی چیز جدیدی نبود، ولی گویا حالا وقتی اتحادیه بازیگران و نویسندگان اعتراضاتشون از تابستان شروع کردن، در کنار اعتراض به افزایش دستمزدهای خودشون اومدن اعتراض کردن که خب شما هوش مصنوعی رو نباید جایگزین این بازیگرها بکنین. ولی در واقع هوش مصنوعی چند سالیه که داره استفاده میشه، اما نه به این گستردگی. در سال 2019 در فیلم جمینای من ویل اسمیت، در فیلمی که ویل اسمیت بازی کرده بود، این فناوری هوش مصنوعی استفاده شده بود. تصویر جوانی های اون رو آوردن گذاشتن روی صورت فعلیش. این کار رو شاید میشد با یک نرم افزارهای دیگه هم انجام داد، ولی هوش مصنوعی این بار اومده تمام اون صورت این انسان رو از اول بازسازی کرده و این باعث نگرانی بازیگرا شده. طبعا استفاده دیگری هم شده. هفته گذشته اتحادیه نویسنده ها گفت که ما در طی مذاکراتی که با اتحادیه تهیه کنندگان فیلم و تلویزیون داشتیم، اونا به ما گفتن که ما در 1 سال گذشته تصاویر سیاهی لشکرها رو اسکن کردیم و فقط با پرداخت دستمزد $200 که هزینه دستمزد 1 روزشونه، از اون تصویر بارها و بارها استفاده کردیم. همینطور باز هم که این واقعا این اعتراضات رو به یک فاز جدیدی برد. باز هم اتحادیه گفته که باز هم ما متوجه شدیم که در چند ماه گذشته اتحادیه تهیه کننده ها اومده فیلم ها و سریال های 100 سال گذشته سینمای جهان رو به هوش مصنوعی داده و از اون خواسته که بتونه که بازیگری خودش رو آغاز بکنه و این در واقع خیلی راحت دیگه میتونه جایگزین بازیگران و نویسندگان بشه. تو نیویورک چند روز پیش وقتی یک تظاهرات اعتراضاتی بود، بازیگرا گفتن که این واقعا، مت دیمون بازیگر اوپنهایمر گفت این واقعا اعتراض و اعتصابی که ما داریم میکنیم فقط برای 5% بازیگرایی که حقوق نجومی میگیرن نیست، بلکه برای اون 95% بازیگرانیه که فعلا توی خورد و خوراک خودشون هم موندن. اتحادیه نویسنده ها 160,000 عضو داره و تقریبا بیشتر از نیمی از اونها هیچ کدومشون هزینه بیمه درمانی ندارن.
وضعیت نگران کننده، برای اینکه اشاره کرده به بعضی از فناوری‌هایی که در همین چند سال گذشته هم استفاده می‌شد، ولی این روند سریعی که هوش مصنوعی در پیش گرفته، به خصوص مثلا سر داستان نویسی، شما ممکن ازش بخوای که یک داستانی مشابه ترمیناتور بنویس و با کمی تغییر می‌نویسه و بعد میشه اصلاحش کرد. یعنی واقعا بسیاری از شغل‌ها شاید در مرحله اول همین نویسندگان رو به مخاطره انداخته. آره، همینطور که بازیگران به وحشت افتادن، که البته فکر می‌کنم حتی من و تو هم باید این ترس رو در خودمون احساس بکنیم که هر شغل دیگری که به ذهن ما میرسه با این انقلاب روبرو خواهیم شد. ولی نویسندگان هم گفتن که ممکنه که شما هوش مصنوعی بیاد راحت فیلمنامه رو بنویسه و فقط از نویسنده‌ها به عنوان یک ترتیب کننده نهایی از اونها استفاده بشه. خب طبعا شغل نویسنده هم به خطر افتاده، ولی در واقع الان اومده با این استفاده خیلی وحشتناک از هوش مصنوعی واقعا یک اعتصاب و اعتراض بازیگرا واقعا وارد یک مرحله جدیدی شده. هوش مصنوعی هم بسیار هیجان انگیزه، هم به شکلی نگران کننده، ولی میتونم بهتون اطمینان بدم که راضی خودشه. هوش مصنوعی نیستش، خود واقعیش الان اینجا در استودیو کنار ما. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم اینجا در استودیو، و ممنونم از شما که بخش اول برنامه 24 رو همراهی کردید. همطور که وعده داده بودیم تا دقایق دیگر در بخش دوم به تفصیل در مورد عزاداری در دوران جمهوری اسلامی میپردازیم.